خب یه تلاوت حال خوب کنه مشتی با حال دیگه الان ما میتونیم از صالح مهدی زاده داشته باشیم. عید سعید فطر از برنامه حال نو و ویژه برنامه محفل. کجا رو میخونی صالح؟ سوره مبارکه نازعات. نازعات از تقلیدی از استاد مصطفی اسماعیل. به زدی تو کار مصطفی. بعد الله. از سعید مسلم و اینا زد تو کار مصطفی. سلامتی صالح، سلامتی همه بچه‌های این سرزمین، یه صلوات محمدی بفرست. الله صلی علی محمد و آل محمد عجل فرج. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. میخوای میکروفون؟ خوب. بسم الله الرحمن الرحیم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها أشد خلقا أم السماء بنيها رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحيها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرسيها متاعا لكم ولأنعامكم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها الله الله. رفع سمكها فسويها الله وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد
أخرج منها أذى ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. نعم الله نعم ماشاءالله. نعم. خب حالا چند روز پیش توی محفل خونده بودم، تیکه پربازترینش همین بود الان که میخوام حالا بخونم. حالا بسم الله الرحمن الرحیم. آقا نعم نعم و شما بگید به به و من بگم. چشم. جای حسنه اینم خواهی. آره. اذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله ماشاءالله. الله مرحبا. الله. دمت گرم. بیا بغلم. صلوات بفرستیم. ماشاءالله. اول سلامتیش یه ماشاءالله. صلوات بفرستین. حالا تشویقش کنیم. آقا سر اون یه دونه گوسفندی که روزانه برای بچه‌های محفل میخوان واسه آره ایشون خودت با زحمت سید بکشن. هاشمی صحبتشو بکنی. نه دیگه میخواستم الان بگم با هم سید محمد حسین هم سید مهدی دوتاشون باید با هم دیگه دست به دست هم بدن. هزار ماشاءالله. ماشاءالله. بنده فقط حالا به اینجا رسیدم مدیون پدر مادرم و اساتید فلاپور هستم که برای من خیلی زحمت کشیدن. لطفا یه تشویق دیگه. چشم